سلام دوستان، در این جلسه در خدمتتون هستم با آموزش دیزل ژنراتور. ژنراتورها دارای 4 حالت کاری یا مود کاری هستند که طبقه بندی حالتهای کاری رو با هم بررسی میکنیم. مود اول مود COP هست که مخفف کانتینیوس پاور یعنی توان مداوم. مود PRP مخفف پرایم پاور هست یعنی توان اصلی. مود LTP لیمیتد تایم پاور توان کارکرد در زمان محدود. و مود ESP یا حالت کاری ESP استند بای پاور هست که توان آماده به کار اضطراریه. بر اساس نیاز یکی از این حالت ها میتونه در مدار قرار بگیره و این حالت ها توی کاتالوگ ژنراتورها لحاظ شده. خب میریم که بررسی هر کدوم از این حالت ها بپردازیم. میپردازیم به بررسی حالتهای کاری ژنراتور. برای استفاده مود COP ما میتونیم یک بار ثابت رو که نه کم بشه نه زیاد برای هفته و ماه‌ها به طور مداوم ازش استفاده کنیم و شرطش هم اینه که سرویس های ادواری طبق کاتالوگ انجام شده باشه. در مود PRP یا پرایم پاور حد اکثر توانی که ژنراتور میتونه یک بار متغیر رو به طور دائم تغذیه کنه و 2 تا شرط هم داره. یکی این که میتونیم از 70% توان ژنراتور در این حالت استفاده کنیم و شرط دوم این که سرویس ها طبق کاتالوگ منظم انجام شده باشه. مود یا حالت کاری سوم ESP هستش که همون توان آماده به کار اضطراری ژنراتور در زمان بی‌برقی شبکه است که 3 تا شرط داره اگه بخوایم از این حالت استفاده کنیم. اولیش اینه که حد اکثر 200 ساعت در سال میتونیم استفاده کنیم. شرط دومش اینه که توان مصرفیمون نباید از 80% توان نامی ژنراتور بیشتر باشه و سرویس های دوری هم انجام شده باشه. مود یا حالت کاری چهارم LTP هست لیمیتد تایم پاور که همون توان کارکرد در زمان محدوده. از این مود یا حالت ما حد اکثر 500 ساعت در سال میتونیم استفاده کنیم و شرط دومش اینه که سرویس های دوره‌ای منظم انجام شده باشه و اگه 500 ساعت رو به 365 روز سال تقسیم کنیم در طول سال ما روزی 1 ساعت و نیم میتونیم از این حالت استفاده کنیم. خب بعد از این ما میخوایم چند تا پروژه کاربردی و واقعی رو بررسی کنیم و ژنراتور برای اون پروژه ها طراحی کنیم. پروژه اول در کارخانه 4 عدد پمپ 50 کیلووات دارن با کوسینوسی 83 صدم که باید 6 ماه به طور مداوم کار کنه. خب در این پروژه اولین چیزی که به ذهن ما میرسه اینه که این ژنراتور باید با توان COP کار کنه که شرطش یک بار ثابت بود به طور مداوم بدون وقفه. خب ما 4 تا پمپ 50 کیلوواتی داریم که مجموعش میشه 200 کیلووات. پس ما بریم یه ژنراتور 200 کیلوواتی بخریم؟ نه، اشتباهه. ژنراتورها رو بر حسب کاوه ها میشناسن. دوم اینکه این توان مکانیکی ما هستش. ما برای اینکه توان الکتریکی به دست بیاریم طبق محاسبات و تجربه 15% به این اضافه میکنیم. پس توان الکتریکی ما 15% به این اضافه بشه به دست میاد. چه 200 1/15 میشه 230 کیلووات. خب ما برای اینکه توان ظاهری رو به دست بیاریم بر حسب کاوه ها کافیه که با تجربه کوسینوسی 80 صدم داخل فرمول بذاریم و اونو محاسبه کنیم. خب توان ظاهری ما میشه S برابر است با 230 کیلووات تقسیم بر 83 صدم کوسینوس فی
که به عدد 267 kVA میرسیم. ولی در کاتالوگ ژنراتور ذکر شده که این در دمای محیط 25 درجه سانتیگراد و رطوبت 30% هستش. خب ما باید چیکار کنیم؟ چون در اکثر مناطق کشور دمای محیط بیش از 25 درجه هست، ما 30% باید به این عدد اضافه کنیم. پس پی COP می شود 267 3 که به عدد 347 kVA میرسیم که رنجی که در بازار موجود هست 350 kVA هست. خب در پروژه دوم یه مجتمع تجاری راه اندازی شده، ولی شرکت برق توزیع به اون برق نداده. مالک ساختمون از ما خواسته که برای این ساختمان از طریق ژنراتور بهش برق بدیم. خب اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که این ژنراتور باید در مود پرایم کار کنه، چون بارش متغیره ولی ژنراتورمون دائم کاره. ما از طریق تابلو برق توزیع که داخل اون ساختمان نصبه، بدون بانک خازن، ساعت هایی که اون ساختمون کار میکنه در 24 ساعت رو از روی آمپرمتر تابلو برق آمپرش رو به دست میاریم و در ولتای ضرب میکنیم و کیلوواتش به دست میاد. توی 6 ساعت 30 کیلووات مصرفشه، تو 6 ساعت بعدی 35 کیلووات، تو 5 ساعت 32 کیلووات و 7 ساعت آخر که معمولاً 11 شب تا 6 صبح 28 کیلووات مصرفیشه. ما باید متوسط توان مصرفی در 24 ساعت به دست بیاریم. پس ساعت رو ضرب در کیلووات میکنیم، با هم جمع میکنیم و به 24 ساعت روز تقسیم کنیم. 311 کیلووات توان مصرفی این ساختمون هستش. برای به دست آوردن توان ظاهری کوسینوس فیش 8/10. کوسینوسی تمام ژنراتورها 8/10. اگر تقسیم کنیم به عدد 38.75 kVA میرسیم. ولی چون در حالت یا مود پرایم از 70% توان نام ژنراتور میتونیم استفاده کنیم، اون رو به عدد 7 که تقسیم کنیم به عدد 55 kVA میرسیم که رنجی که در بازار موجود هست 60 kVA. فقط یک نکته ریزی که توی این مسئله هست، در مود پرایم چون ما از حداقل 30% توان نامی باید استفاده کنیم، کمتر از 30% به ژنراتور آسیب میرسونه، ما میتونیم از 2 تا 30 kVA استفاده کنیم که تو این ساعت بی خودی ژنراتور 60 kVA روشن نمونه و تو مصرف سوخت صرفه جویی بشه. در پروژه بعدی یه ساختمان اداری دارن که در پیک بار 600 آمپر مصرف میکنه و ضریب قدرتش وقتی بانک خازن رو خاموش میکنی 75 صدمه. میخوان در زمان قطعی برق شبکه از ژنراتور استفاده کنن. به نظر شما چه ژنراتوری رو به مدیر پیشنهاد بدیم که خریداری کنه؟ خب چیزی که متوجه میشیم اینه که از مود ESP ژنراتور باید استفاده کنیم. برای همین کار ابتدا توان ظاهریش رو به دست میاریم. توان ظاهریش از ضرب عدد ثابت 692,000 در آمپر هستش.
خب ما چون در مود ESP در حالت کاری ESP از 80% توان نامی ژنراتور میتونیم استفاده کنیم، پس اینو به عدد 8 تقسیم میکنیم. که اگر با مش حساب کنیم به عدد 518 kVA میرسیم. یه شرط دیگه هم که در کاتالوگ ژنراتورها ذکر شده و عنوان کردم قبلا ضریب کاهشی دمایی هستش، چون این در دمای محیط 25 درجه سانتیگراده. ما ضریب دما رو هم اگر اضافه کنیم که فقط کافیه اون رو در عدد 1/2 ضرب کنیم، پس 518 kVA ضرب در ضریب دما تقریبا 20% هست، به عدد 621 kVA میرسیم که اینو به سمت بالا اگر گردش کنیم ژنراتورهایی که در بازار هست 650 kVA هستش. پس ما به مدیریت پیشنهاد میدیم که ژنراتور 650 kVA خریداری کنن. نکته مهم در طراحی ژنراتور عدد طلایی 8 هست. ما اگر کیلووات رو داشته باشیم و بخوایم به kVA تبدیلش کنیم کافیه که کیلووات رو به عدد 8 تقسیم کنیم. ولی اگر kVA رو داشتیم بخوایم به کیلووات تبدیلش کنیم کافیه که kVA رو در عدد 8 ضربش کنیم. به عنوان مثال اگر 400 کیلووات داشته باشیم 400 رو به 8 اگر تقسیم کنیم kVA به دست میاد که با ماشین حساب اگر حساب کنیم میشه 500 kVA که اگر هم kVA رو داشته باشیم بخوایم به کیلووات تبدیلش کنیم اون رو در عدد 8 ضرب میکنیم که به عدد 400 کیلووات میرسیم. خب دوستان ممنون که تا این لحظه همراه بودین. این چند تا پروژه کاربردی از طراحی دیزل ژنراتور بود و یه آشنایی مقدماتی با دیزل ژنراتور. در جلسه بعدی میخوایم مدار آنالوگ که استارت ژنراتور هست رو با هم کار کنیم و بعد از اون با بردهای دیپسی آشنا بشیم. ممنون که همراه بودید.